دلتنگ حرمتم به کی بگم؟ شده حرف دل توی تا نتونی بگی به کسی، یه گوشه بشینی گریت بگیره از درد و غم بی کسی. شده عاشق کسی بشینی غمشو بخوری، بشینی خاطره هاشو ببینی و حسرتشو بخوری. دلتنگ حرمتم به کی بگم؟ دردامو به تو نگم به کی بگم؟ خسته از همه دوباره اومدم، چی میشه به ما محل بدی یکم؟